नाज़रीन, अभी आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहां पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और ईरानी सदर सैयद इब्राहिम रईसी मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इंशाअल्लाह आज ये मौका आ गया है कि हम मिलकर पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात को बहुत मुस्तहकम करें और अपने जो हमारे जो बॉर्डर्स हैं वहाँ पर तरक्की और खुशहाली के मीनार कायम करें और इन बॉर्डर्स को हम तब्दील कर दें एक ऐसे इलाके में जहाँ पर कारोबार, खुशहाली और तरक्की हर जगह नज़र आती है। मैं समझता हूँ कि आज का दिन ये हमें मौका मुयस्सर कर रहा है कि हम मिलकर इंशाअल्लाह इस दोस्ती को, एक हमसायगी को एक तरक्की और खुशहाली के समंदर में बदल दें। बरादर अजीज़म रईस जमहूर मोहतरम जमहूरी इस्लामी ईरान, शुमा در زمینه فقه و حقوق در موضوعاتی چنین حکمت و دانش کمال مهارت دارید. در رهبری مدبرانه تان کشور ایران مفادات ملی خود را حفظ می کند و در راه پیشرفت جلو می رود. ما با هم منشور قوانین جهان و ملل متحد را در نظر داشته در زمینه بقای باهمی و بهبود در زندگی های مردم کشور خود با داشتن اصول برای فروغ آنها همکاری خواهیم کرد. جناب صدر، آج ہم نے جو فیصلے کیے ہیں اقتصادی ترقی اور بابت کے حوالے سے وہ انشاءاللہ وہ جلد آج منظر عام پہ آ جائیں گے۔ میں اس موقع کے اوپر آپ کو دل کی گہرائیوں سے ستائش پیش کرنا چاہتا ہوں کہ غزہ کے مسلمانوں کے اوپر جو اس وقت بربریت اور ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، اس کے اوپر آپ نے اور آپ کی ایرانی قوم نے ایک بہت ایک مضبوط آپ نے موقف اپنایا ہے اور پاکستان اس سلسلے میں غزہ کے فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ ہر وقت ان کے ساتھ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھتی آنکھ نے اس طرح کا ظلم شاید عصر حاضر میں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا کہ 35,000 مسلمان شہید کر دیے گئے، ہزاروں بچے شہید کر دیے گئے اور ہزاروں ماؤں کی گودیں اجڑ گئے اور بہنوں کے آنچل پھٹ گئے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی سیکیورٹی کاؤنسل کی قرارداد جو کہ بڑی مشکل کے بعد جو منظور کی گئی، اس کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں اور اقوام عالم خاموش ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں مل کر اسلامی ممالک کو مل کر OIC کے لیول پر اور دوسرے فورم پر ہمیں بھرپور اپنی آواز اٹھانی چاہیے تاوقتے کہ فلسطین میں، غزہ میں جنگ مکمل طور پر بند نہیں ہو جاتی اور ان کو ان کے حقوق نہیں ملتے۔ اسی طریقے سے جناب صدر، کشمیر کی وادی میں آج بھی ان کی وادی کشمیریوں کے خون سے سرخ ہو چکی ہے۔ میں آپ کا اور ایران کے عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیشہ کشمیریوں کے لیے آواز اٹھائی اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ دن آئے گا جب کشمیریوں کو بھی ان کے حقوق ملیں گے۔ جناب صدر، میں آخر میں ایک مرتبہ پھر آپ یہ بات کر لیں۔ برادر گرامی، ما هر دو کشور نگرانی خود را درباره وضعیت مردم کشی در غزه را صحبت کردیم و یک صدا این عمل اسرائیل را محکم می‌کنیم. ما از کشورهای جهان خواهش می‌کنیم که سریعتر این عمل نظامی اسرائیل را به پایان برسانند. یک حل عادلانه، تفصیلی و دیرپا بر سوال فلسطین لازم برای صلح در مشرق میانه است. پاکستان پشتیبانی را مشروط نمی‌کند و به وجود آوردن یک ریاست آزاد فلسطین با ایران همکاری می‌کند تا پایتخت القدس پایتخت فلسطین بشود. اجازه بدهید که از رهبری ایرانی تشکر نمایم، به ویژه از رهبر معظم آیت الله خامنه‌ای که پشتیبانی بی مشروط از مردم کشمیر و حق آزادی خواهی ایشان را در نظر داشتند. در آخر بار دیگر از رئیس جمهور تشکر می نمایم که دعوت ما را قبول کردند. میں آخر میں اپنے بھائی جناب صدر آپ کا اور آپ کے وفد کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے
अपनी कीमती औकात में से फुर्सत निकाल कर अपने दूसरे घर पाकिस्तान का आप दौरा फरमा रहे हैं और इंशाअल्लाह इस दौरे के नतीजे में हमारे ताल्लुकात और गहरे होंगे और मजबूत होंगे। मैं इस शेर पर अपनी बात ख़त्म करना चाहूँगा। वदा वसल जुदागाना लज़्ज़त दारत, वदा वसल जुदागाना लज़्ज़त दारत, 1000 बार बैरो 100,000 बार ब्या। در آخر بار دیگر पाकिस्तान दोस्ती जिंदाबाद। در آخر بار دیگر از رئیس جمهور تشکر می نمایم که دعوت ما را قبول کردن و به پاکستان تشریف آوردن و به در شهر زیبایی اسلام آباد تشریف آوردن. در آخر یک بیت می خواهم بسرایم: ودا و وصل لذت جداگانه دارد، 1000 بار برو و 100,000 بار بیا. जी, जुदाई और मिलाप में एक अलग तरह की लज्जत है, तो हम चाहते हैं कि आप 1000 बार जाएं और 100,000 बार वापस आएं। صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين وصحبه المطهرين. ابتدا باید تقدیر بکنم و تشکر بکنم از نخست وزیر محترم و دولت محترم پاکستان برای میزبانی از هیئت جمهوری اسلامی ایران و ابراز خرسندی بکنم از اینکه امروز ما در شهر زیبای اسلام آباد هستیم و از همین سخنگاه به مردم بسیار خوب و دین مدار پاکستان عرض سلام و ادب و احترام میکنم و به همه خانواده های محترم پاکستانی در جای جای این کشور از طرف رهبری فرزانه انقلاب اسلامی و ملت بزرگ ایران ابلاغ سلام دارم. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, in the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. At the beginning, I would like to warmly appreciate and thank His Excellency Mr. Prime Minister and the Honorable Government of Pakistan for warmly receiving the delegation of the Islamic Republic of Iran. And from this room, I would like to say a big salam and greetings to the good and honorable and faithful people of Pakistan, and to relay the best regards, salam and greetings of the Supreme Leader of the Islamic Revolution of Iran to all the Pakistani families and individuals living in all parts of your country. به مردم پاکستان که همواره از اسلام و ارزش‌های اسلامی دفاع کردند، به مردم پاکستان که همواره از مظلومان فلسطین و غزه دفاع کردند، به مردم پاکستان که همواره در خیابان‌های شهرهای مختلف پاکستان آزادی قدس شریف رو فریاد زدند، به مردم عزیز پاکستان که همواره از حق و عدالت دفاع کرده و دفاع می‌کنند. And I say salam and greetings to the great people of Pakistan who have been always defending Islam, who have been always fighting and rallying for the Islamic values, and who have been always supporting the innocent and oppressed people in different parts of the world, including the people of Palestine and people of Gaza. I say salam and greetings to the great people of Pakistan who all the times come to the streets in different cities of Pakistan and call for the freedom of Al-Quds Sharif, and the great people of Pakistan who all the time defend right and justice. به مردم عزیز پاکستان و به دولت محترم پاکستان که از ظلم رژیم صهیونیستی به سطوح آمدند و از نسل کشی امروزی که داره در غزه صورت میگیره و کودک کشی که به دست جنایتکار رژیم صهیونیستی با حمایت امریکایی ها و با حمایت غربی ها داره صورت میگیره به سطوح آمدن.
و از این ظلمی که امروز بر جهان حاکم است و نظام ناعادلانه‌ای که امروز در جهان وجود داره به سطوح آمدند و عدالت رو فریاد میزنن، همواره ما به مردم پاکستان احترام قائلیم و به این مواضع ستودنی مردم پاکستان و دولت پاکستان. And at the same time, we respect the Pakistani people and Pakistani government who cannot tolerate anymore the oppression and injustice which is done against the people of Palestine and people of Gaza, and the genocide and the child killing which is committed by the Israeli Zionist regime by the support of the United States and other Western countries. And to the same people and government who cannot tolerate the oppression which is dominant today in the world, and who are against the injustice system in the world, and who are calling all the times for justice. اونچه که تمام مردم دنیا رو امروز قصدار کرده، این که سازمان‌های بین‌المللی و سازمان‌های به ظاهر مدافع حقوق بشر کارآمدی خودشون رو از دست دادند. سازمان ملل کارآمدی خودش رو از دست داده، شورای امنیت وظیفه خودش رو انجام نمیده. این مردم مسلمان پاکستان، مردم مسلمان ایران، مردم جهان، چه مسلمان باشند و چه مسلمان نباشند، اما آزاداندیشند، با بصیرتند، امروز همه رو به سطوح آورده. ما یقین داریم این موضع مردم مسلمان و امت اسلامی و مردم عزیز پاکستان و ملت بزرگ ایران و ملت مقاوم فلسطین، این ایستادگی و مقاومت و این حق‌خواهی و عدالت‌خواهی پاسخ خواهد داد و حتما زمین ساز نظم عادلانه جهانی خواهد شد. We believe that today people in different parts of the world, they are in pain, and they are, and at the same time the international organizations, including the United Nations or the United Nations Security Council or other international bodies who claim to support the human rights, they have proved that they are inefficient, and the United Nations Security Council could not deliver its task and responsibility in this regard. So today, the Muslim people of Iran and Pakistan, and all Muslim or non-Muslim people living in different parts of the world, who are thinking of freedom and who are wise people, they are asking for the freedom and stop of this oppression. So we believe that all these positions adopted by the Muslim and Islamic people in Iran, in Pakistan, or other countries, or the positions adopted by the Palestinian resistance and their resistance and fighting against this regime, and their demands for right and their demand for justice will definitely be attainable, and one day it will be realized. ما با کشور دوست، برادر و همسایمون پاکستان فقط به عنوان دو کشور همسایه مطرح نیستیم. روابط بین دو کشور روابط تاریخی، روابط تمدنی، روابط عمیق اعتقادی و دینی است. امری که ملت بزرگ ایران رو با ملت بزرگ پاکستان به هم پیوند میده، اون اعتقادات و باورهاست و این پیوند ناگسستنی است. Today, our relations and connections with the brotherly, friendly, and neighborly country of Pakistan is not only limited to be two neighboring countries. We have historic relations, we have civilizational relations, and we have deeply rooted faith-related and religion-related connections between our two countries. I believe that between the two great and honorable nations of Iran and Pakistan, there are some common faith and religions which are interrelated and no one can disconnect them. ظرفیت‌های بسیاری بین جمهوری اسلامی ایران
و کشور دوست ما پاکستان وجود داره که حتما میتونه تبادل این ظرفیت ها در جهت منافع دو کشور و دو ملت به کار گرفته بشه و ما در نشست هامون با آقای نخست وزیر و هیئت محترم دولت تصمیم گرفتیم روابط بین دو کشور رو در حوزه‌های سیاسی، اقتصادی و تجاری، حوزه‌های فرهنگی و در همه سطوح ارتقا ببخشیم. We believe that there exists a big number of potentials in the Islamic Republic of Iran. नाजरीन, इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और ईरानी सदर सैयद इब्राहिम रईसी मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि मेरे लिए खुशी का मकाम है कि ईरानी सदर ने पाकिस्तान का दौरा किया। ईरान के साथ हमारे दरीना